سلام، امیدوارم حالتون توپ باشه. به کانال حاجی محمد خیلی خوش اومدید. امروز اومدیم با رست قهوه ویلتون بنتیز، یکی از ناب‌ترین قهوه‌های کشور کلمبیا. حاجی محمد بیاره ببینید. امروز قراره بچه‌ها ویلتون رو رست کنیم ما هم دیگه. یه قهوه خیلی ناب، اسپشیالیتی، اسکور بالای 80-90 نگم برات. اگر چنل حاج محمد مفید بوده برات، حالش رو بردی، سابسکرایب به چنل حاج محمد یادتون نره. بریم یه رست ناب روی قهوه ویلتون بنتیز داشته باشیم از کشور کلمبیا. این قهوه آناروبیک ناب ترمال شاک و ما این محصول تو این جارای خیلی کوچیک خفن میفروشیمش. اینم از خود قوطی‌های شیشه‌ای مونه. ویلتون بنتیز کلمبیا پینک بوربون پروسس آناروبیک فرمنتیشن ترمال شاک کاپینگ نوتس وانیلا پیچ پوملو استرابری میلک چاکلت. بریم که ببینیم این قهوه ناب محمدی یه رست ناب روش بزنیم ما هم دیگه. بهتون بگم چقدر ازش ارزم به خدمتتون دیولپ بگیرید، دیولپمنت تایمش چقدر باشه. و رستی هم که ما برای این قهوه میزنیم بچه‌ها برای دمی هستش، برای فیلتره، برای اسپرسو نمیزنیم. چرا؟ چون از قیمت بالاتری نسبت به کلیه قهوه‌ای سرو شده که ما اینجا تو مارکت در حال حاضر اون میفروشیم داره تو قیمت نسبتاً سر و گردن قهوه‌ای که تو مارکت وجود داره بالاتره. طبق این ما برای دمی رستش می‌کنیم و تو اشل قهوه‌ای دمی و بروینگ به فروش میذاریمشون. سه تا قهوه دیگه خوشگل هم اینجا رو میز داریم که من دونه دونه بهتون نشون بدم. یکیش رواندا، همشون 100% آرابیکا و ناب. اینصاف جازمین لایمز هیزلنات کاپینگ نوتسشه. اینم رد بوربون این قهوه. و قهوه بعدی از کمپانی فارست کلمبیا کوجی، از کپک ژاپنی استفاده شده. اینم پینک بوربون نچرال کوجی، کاپینگ نوتسش گرین اپل تاماراین کوکو نایبز. و قهوه آخری هم اکوادور سیدراه که با چنل حاج محمد باید همراه باشید. تو ویدیوهای آینده همه اینا رو با هم دیگه رست می‌کنیم و یه چیز خیلی ناب قرار اتفاق و رقم بزنیم. حالا این سری من با این ماشین قرار رست کنم، ولی تو ویدیوهای آینده میریم روی سامپل روستر روست که تو ویدیوهای قبلی بهتون معرفی کردم. سامپل روستر روست این قهوه رو میریم با اونا میزنیم، ولی ویلتون رو الان حاج محمد با این میزنه و میبریمش جلو. میبینیم اینم که آخرین قهوه است، اکوادور سیدرای نچرال، کاپینگ نوتسش بریز ماندارین اورنج برگاموت کارامل و پروسسش هم نچرال. یه قهوه خیلی اچکل و مچکل حاج محمد. بچه این قهوه کلی جایزه برده ویلتون بنتیز و اسم خود مالکشه ویلتون بنتیز. انحصارش هم کمپانی سایفر گرفته تو امارات شهر دبی و این قهوه رو میفروشه. قیمتش هم توی ویدیوی قبلی خدمتتون گفته بودم، تقریبا به پول الان ایران سبزش تحویل دبیش کیلویی 2 میلیون تومنه که حالا مالیات میخوره و هزینه رفت و آمد و همه چی داره. رست شدهش اگه تو تهران به دستتون برسه باید مثلا بین رنج کیلویی 5-6 میلیون تومن باشه به بالا دی، حالا هر چقدر برندینگ و این داستاناش وجود داشته باشه. همونطور که در جریان هستید دستگاه حاج محمد گذاشته وارم بشه. قبل اینکه این بچه‌م شروع کنیم چند تا بچه با دستگاه زدیم. دستگاه روی اون محوری که حاج محمد میخواد قرار گرفته و میریم که یه بچه اسپشیالیتی ناب بزنیم ما هم دیگه. قهوه حاج محمد میریزه تو دستگاه. بچه‌ها شعله و اگزاست همه چی رو تنظیم کردم برای اینکه رست رو شروع کنیم. حاج محمد چیزی که مد نظرش هستش فنو تو حالت نرمال میذاریم، خیلی مکش رو باز نمی‌کنیم، توی حالت حداقلیشه. حالا هر دستگاه متفاوته. این کافی تولز مثلا رو بسکو اگه بخواید رست کنید تو ایران خیلی زیاده، تقریبا برای شروع مثلا تا 10 تا رنج دارید مثلا رو 2-3 بذارید اوکیه فنتونو. و عرضم به خدمتتون چون زیاد نیاز به مکش نداریم اول رست، بستگی باز به اون کیلویی که می‌خواید قهوه رو بریزید داخل دستگاه. دستگاهتون خیلی مهمه که با چه دمایی شروع کنید. پروسس قهوه خیلی تاثیرگذاره. الان این قهوه آناروبیکه و ترمال شوکه. شما باید مهمترین چیزا که تو رستتون بدونید که قهوهتون پروسسش چیه و دنسیتیش چیه. این دوتا رو بدونید اوکیه. با رطوبتش رو که حالا با دستگاه مویسچر سنج الان بهتون نشون میدم. با این دستگاه مویسچر سنج، حالا این یه چیز خیلی اولد فشن و ناب و اولد اسکوله که قهوه سبزتون رو میریزید این تو، اینجا قهوه سبز رو میریزید، با اینم درش رو میبندید و انتخاب میکنید گزینه و میزنید و رطوبت قهوه عربیکاتون رو بهتون میده. تو پروسس های واشت و شسته تقریبا 10 تا 12% تا 13% هم رطوبت اوکیه. برای نچرالات تا 12 اوکیه. قهوهتون تر و تازه باشه. بدونید که باشه دمای اولیه شروع کنیم که یه پروفایل ناب و خروجی مشتی داشته باشه. حاج محمد مویسچر سنج بذاره سر جاش یا رطوبت سنجو. بریم که شروع کنیم. همونطور که در جریان هستید دستگاه حاج محمد به کراپستر نصبه.
وصله. ما همزمان که شروع می‌کنیم قهوه رو بریزیم داخل دستگاه، اینجا استارت کراپستر رو میزنیم. پروفایل کراپستر از قبل ست شده و تمامی هینتس‌ها یا اصطلاحاً یه کراپستر جورای کمک، یعنی پروفایلی که روش ست می‌کنید برای یه قهوه‌ای که قبلا رست کردین، تو حین رست اون بک‌گراند هستش و به شما مثلا اصطلاحاً میگه که مثلا فرست کرچ قراره تو چه تایمی رخ بده، الان تو چه وضعیتیه قهوه. خیلی نرم افزاریه که میتونه کمک رسترها بکنه و پیشنهادم اینه کراپستر حتما بچه‌ها استفاده بکنن. و خب یه هزینه ماهیانه‌ای هم داره که هر چقدر هزینه کنید همونقدر هم آش می‌خورید و بهتره که به جای آرتیزان کراپستر استفاده کنید. یه قهوه خوبی می‌خواید بزنید، حالا عمدتاً که اکونومی کامرشیاله نیازی نیستش، با هم آرتیزان اوکی، ولی قهوه اسپشیالتی و این شکلی خوبه استفاده کنید. دستگاه روست هم خودش یه نرم افزاری داره که تقریبا شبیه کراپستره و کسایی که روست دارن با اون نرم افزار کار می‌کنن که این کمک‌ها و این هینتس‌ها رو میده. کراپستر خوبی دیگه هم که داره اینه که همونطور که قبلا هم توضیح داده بودم، انبارگردانی دونه سبزتون هم راحت میکنه، یعنی یه جورای انبارگردان هم هستش. ورودی سبزی که میاد تو انبارتون رو میزنید داخلش و هر چقدر که رست کنین از اون کم میکنه، آخر ماه بهتون لیست رو تقدیم میکنه، میتونید حالش رو ببرید. بریم شروع کنیم. خب حاج محمد استارت رو میزنه. همون موقع که استارت رو زدم قهوه ریخته بشه توی دستگاه، اینورم استارت اپلیکیشن رو زدم که فرآیند و پروسس رست رو انجام بده و بره جلو. زمانی که ما قهوه رو وارد دستگاه میکنیم مثل الان، پروسسی که حالا روی کراپسترمون داره نشون میده اصطلاحاً دراینگه، یعنی قهوه الان کلی آب و مسائل این شکلی داره وارد دستگاه شده، داره کم کم خشک میشه که بره جلو. زمانی که قهوه رو میریزیم یه افت شدید دمایی داریم، یعنی به عبارتی شارژ دستگاه رو حالا هر چندی گرفته باشیم بر فرض مثلا 180 170 160 بستگی به کیلویی که استفاده میکنیم داره و سایز ماشینمون یه افت دمایی داریم، یعنی بر فرض مثلا اگه رو 180 بسته باشیم قهوه رو که میریزیم دما میادش تا زیر 100 80 70 90 و بعد اون که این نمودار کرو باشه میرسه اینجا شروع میکنه رفتن بالا که اصطلاحا به اون نقطه میگن ترنینگ پوینت یا تی پی، که میاد قهوه دما بگیره اوج بگیره بره بالا. حالا تو این مسیر ما میایم با کمک این شعله و فنمون به این نمودار شکل میدیم که خیلی خوشگل این مسیر رو طی کنه و یه خروج قهوه ناب داشته باشیم بنا به چیزی که حالا سلیقه خودمونه و مهمتر از اون سلیقه مشتریامون که آقا این قهوه رو مشتری بازارمون، بازار هدفی که داریم اینجا چه جوریه، چه میلی دارن. دوست داره مثلا طعماش شیرین و سویت باشه یا اسیدیتی بالایی داشته باشه، میوه‌ای خیلی باشه. کار رستر اینه که بتونه به اون شکل بده و از پتانسیل اون قهوه استفاده خوبی بکنه بنا به تقاضای مشتریاش، نه سلیقه شخصی خودش. سلیقه شخصی تو هنر داری، میتونی به این هر جوری بگن شکل بدی، مثل سفالگریه. حالا ببین مشتریات چی میخوان که تو به اون چیزی که اونا میخوان این شکل رو بدی و به نحو احسن استفاده کنی و تو مارکت بتره کنی. این اصل داستانه. حاج محمد بعد اینکه ترنینگ پوینت انجام شدش یه مقدار خیلی کمی دما رو بردم بالا. به چه علت؟ به دلیل اینکه بتونیم نمودار رو یک مقداری ببریم بالاتر و کم کم کمش میکنیم. متوجه شدید؟ بعد ترنینگ پوینت برای قهوه ویلتون که حاج محمد استفاده میکنه ترنینگ پوینت انجام شدش یه مقدار خیلی کمی دما رو میبریم بالاتر و زمانی که روی اپلیکیشن حاج محمد صلاح دونستش که اون نمودار به اون حد ممکن رسیده کم کم دما رو کاهش میدیم، نه یه دفعه، پله پله یواش میاریمش پایین که خیلی ملو وارد فرست کرچ یا شکاف اول بشه که بتونیم یه دونه دیولپمنت تایم شیک و تمیز داشته باشیم و یه خروجی ناب بگیریم این قهوه. نمای نزدیکم بهتون نشون بدم ببینید. خب این که خود سلطان قهوه ها ویلتونه از کلمبیا، اینجا ایمیل و شماره و همه چیش خورده و بریم اینجا که قهوه ها در حال دوران. در حال حاضر بچه دمای دستگاه هم بهتون اینجا نشون بدم رو LCD 130 تاست. حاج محمد اینو رو 200 تنظیم کرده، یه مقدار برامش بالاتر به 289 تقریبا ما خارج میکنیم کارو و این ساکشن و برنر و درام اسپیدمون همیشه ثابته. حاج محمد به 50 میذاره و شعله قابل تنظیم، ساکشن هم قابل تنظیم همش که از اینجا قابل ست شدن و تنظیم شدنه. دریچه هوا رو حاج محمد گذاشته رو 2.5 چون خیلی نیازی نیستش باز بذاریمش. نزدیک به فرست کرک شدیم یه مقداری اینو بیشتر باز میذاریم، ولی الان در حال حاضر نیازی نیستش. حاج محمد شعله رو این زیر
بتونه نگاه کنه و دسترسی داره. این هدفون هم بچه‌ها اینجا می‌بینید، این هدفون رو ما می‌ذاریم رو گوشمون، وصل به داخل درام، صدا رو ارتعاشش رو به بیرون میده و زمانی که نزدیک به فرست کرک میشیم و روی سیستم کراپستر رو بهمون نشون میده که آقا نزدیک فرست کرک هستیم، از این هدفون میتونید استفاده کنید، صدا رو دقیق‌تر و سریع‌تر و سر تایم‌تر ثبت کنید، دیتکت کنید که دیولپمنت تایمتون اون تایم شروع کنید، خیلی نذارید قهوه دیولپ بشه. و بر فرض مثال شما اگه از این هدفون استفاده کنید روی 15 20 ثانیه عقب‌تر فرست کرک رو ثبت می‌کنید و دیولپمنت تایمتون خیلی نمیذارید بره، چون اگه بذاریم خیلی هم بره واسه قهوه‌ای که بروینگ و حالت این شکلی داره از اون ور طعمای اضافی میگیره و ما یه چیز خیلی شارپ و تر و تمیز می‌خوایم. پس خیلی مهمه که بتونیم این استفاده کنیم و دیولپمنت تایم رو سریعا بزنیمش. یه چیز خیلی خوبه دیگه که کراپستر داره، هر تغییری که اینجا روی سیستم بدیم، روی سیستم روستر، اینور ما ثبت می‌کنیم و میتونه تمامی پروفایل‌ها رو با هم مقایسه کنه. یعنی مثلا من 5 تا ویلتون قبل این زدم، با این مقایسهش میکنه این 6 تا رو که تو چه نواری بوده و چه بالا پایینایی داشته، برای روستای بعدی کمکتون میکنه بهتر این کارو انجام بدید. این قهوه بچه‌ها جزو، واقعا میتونم بگم خارجیش بگم، جزو فیوریتا و عشقای حاج محمد ویلتون، بعد قهوه گنگ و نابیه، خیلی دوستش دارم و از اون دسته قهوه‌ای که واقعا میتونید بدون شیر بزنید، حالش رو ببرید، مخصوص کافی لاورای صنف کل جهانه و بعد طعم نابی داره. حتما توصیه حاج محمد اینه که یک بارم شده ویلتون رو امتحان کنید. کلمبیا نابیه دیگه، گرانخا پرایسو 92. پکش هم که بهتون نشون دادم 12 کیلویی. کم کم حاج محمد حواسش باشه چون داریم میریم به سمت فرست کرک. دما تقریبا اومده رو 180، تقریبا از 185 195 باید حواسمون باشه که فرست کرک میخوره. باز بستگی به قهوه‌ش داره. یه سری قهوه‌های رو 202 204 میخوره، یه سری قهوه تو 197 میخوره و زمانی که فرست کرک میخوره حتما طبق توضیحات قبلی ثبتش رو انجام میده. اگر تا اینجای ویدیو لذت کافی رو بردی، آماده ای بریم یواش یواش فرست کرک رو بزنیم و قهوه رو بکشیم بیرون و رنگ و همه چیز رو بررسی کنیم، سابسکرایب به کانال حاج محمد یادت نره. قوطی خوشگل حاج محمد ویلتون نابی رو بذاریم بغل. آماده ایم که بریم بتره کنیم کارو. اینجا حاج محمد بود 6 تونگ حواسو بذاره اینجا، کارهای اداری وقت در نره، گراف مراف نپره، چون این رو سلام منوال اتوماتیک نیستش، ولی مثلا ما ماشین رو اس میتونیم اپلیکیشن ثبت کنیم و کارهای اداری رو بکنیم. فرست کرک حاج محمد از اینجا داره میشنوه، دابل چک کنم. بله فرست کرک انجام شده، روی سیستم ثبتش کردیم. تقریبا بچه‌ها من از این قهوه چیزی هولوش 1 دقیقه و 10 20 ثانیه دیولپ میگیرم و درصدش رو خدمتتون میگم. 2 دقیقه خیلی ایدئاله ولی 1 دقیقه و 20 هم عالیه اگه بتونیم درست بگیریم. از این زاویه حاج بهتون نشون بده که یواش یواش می‌خوایم بریم که خالی کنیم قهوه رو. برای خالی کردن کاری که انجام میدیم کولینگ فن و کولینگ تری رو میزنیم، آماده میشیم که قهوه رو خالیش کنیم. به این حالت از این قسمت تایم اگزیت که برسه حاج محمد اینجا میزنه و قهوه کاملا خروج پیدا میکنه. خروجی قهوهمون اومدش بیرون. طبق این پروفایل حاج محمد 1 دقیقه و 30 ثانیه از این قهوه دیولپ گرفتش، تقریبا 15% شدش، 14 و 7. اونها رو ببره حاج محمد جلو دوربین ببینید. داغ آقا عشق خودتون میارم. ببینید این دونه ویلتونه بچه‌ها، در دو دست حاج محمد، ویلتون بنتز ناب دمی‌المؤمنینه که نگم برات بد جنگه و بو خوبی میده. داخل سینی میذاریم کامل خنک شه، بعد انتقالش میدیم به یه ظرف تمیز عاری از هر گونه بو و مواد اضافی. سوال پیش میاد که آقا این از دی‌استونه رد کنیم یا نکنیم؟ بچه‌ها این قهوه خیلی گرون و خاص که حالا تو پک‌های کوچیک عرضه میشه سنگ و فارن متر و این چیزا رو ندارن و عرضم به خدمتتون نیازی نیست از دی‌استونه ردش کنید. حالا اگه دارید و اتومات وصله کار از محکم کاری عیب نمیکنه رد کنید، ولی حاج محمد ردش نمیکنه. حاج محمد یه سطل ترمیز و ناب آورد. خب بچه‌ها قهوه‌مون اندازه کافی خنک شده، تقریبا 2 دقیقه و 10 20 ثانیه خنک میشه قهوه. انتقالش میدیم به داخل این ظرف. بعد اینکه انتقال دادیم در ظرف هم میذاریم هوا نخوره، توی جایی که نور نباشه و دمای مناسب و رطوبت مناسب داره قهوه رو قرار میدیم. این قهوه تقریبا بعد 24 ساعت اوکیه، 12 تا 24 ساعت برای کاپینگ و عرضم به خدمتتون بره که بعد 48 72 ساعت برای دمی‌ها میتونید بزنید و بعد 4 5 روز رست استراحت برای اسپرسو میشه استفاده کرد. ولی خب این رستی که حاج محمد کرده برای بروینگ به صورت کلی قهوه رو دارم میگم. در نهایت بعد اینکه تمام اتفاق افتاد این پک نهایی محصول حاج محمد نشونتون بده. این پک در نهایت میشه این قهوه که الان رست کردیم
و خیلی خوشگل و جوجولی مجولیه. توصیه حاج محمد تمامی روستریا و قهوه بازا و کسایی که عشق این داستانا دارن اینه که حتما قهوه‌های های کوالیتی و های اند رو امتحان کنید و داخل برند خودتون حتی الامکان یه مقدار کمی بذارید. برای اصطلاحاً اکسپریانس یا تجربه انسان‌ها قاعدتاً جواب خوبی میده. یعنی اگه انقدر مارکت اکونومی دارید انقدرش رو اختصاص بدید به قهوه‌های کیفیت ویژه، بازخورد خوبی خواهد داشت. امیدوارم مارکت ایران، تهران که الان صدر جدولم هستش بهترکونه، بهترین جا باشه. تمامی قهوه بازا و کسایی که عشق قهوه دارن رو دوست دارم. امیدوارم حال لازمو با ویدیوی رست کلمبیا ویلتون بنتز برده باشید. کلی ویدیو آموزشی ناب در راه داریم و سابسکرایب چنل حاج محمد یادتون نره. دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.